اون دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. راستش چند روزی هستش شایعه پخش شده درباره من که موظف هستم به این سوال و این شایعه پاسخ بدم، ولی خب اینو داخل همون بخش پرسش و پاسخ جواب میدم. الانم برم کاپشنم حالا زیادی کثیف شده، برم کاپشنم رو به خواهرم بدم تا اونو بشوریم، ولی قبلش به کافه برم و یه قهوه‌ای بخورم. ممنون میشم که تا آخر با من همراه باشید. بدیدیم منطقه بدیش هم حتی یه درصد بود بدی ما بدی ما یه مدتی به مسافر بودن داخل پارچه ها چه سواس موجوده چیزی داخل شما مغالب خب دوستان، بریم بالا پیش خواهرم. واقعا رانندگی داخل این مکان، داخل این شهر سخت. همونطور که دیدین با اینکه چراغ قرمز بود ولی موتور جلوی من رد شد و اگر نزده بودم روی ترمز تصادف می‌کردم. نیما از بیا یک کاپشن رو میدم به خواهرام تا بشوره. تمام هستی که من بسیارم میشم. نبودیم این مناسبی که اومده کوه بیدیم رفتیم یه خواسته داری؟ جواب مثبت داریم. ها؟ مثبت. بیرو بشه برای چی بود. اینونه یه چه بیننده فرستا 30 دانش آموزه ولی که ولی شاه هم بله دست بند فوتبالی کوتاهی بود یعنی بشه Cito, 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 ah Cito. Yo, با یو مداد سکم مشو فوتبال استوری. تا اونم ستوری. خوبه. اون الان ستوری استوری.
باشه نامو قاطعش باشه بزن بگیر خود درستش اون دقیقا نمید هی خدا این لیمون هم درست. ها؟ بیا بیا اون مستوی میشکنی اما مثل اونو یه کاغذی بیا تصیب بکن آقا نتونو چرا؟ یه ایتای عربی مرتبه نوشتی ایتای نوشتش نیما یه اینی بیا باجه اما دست درد سلام عزیزم ممنون از اون بیننده چی نوشت بتزو تکون اوکی لیتوی ما اسمش یو باید کم رنج رو بیده یا خب میتونیم وش کنیم جمعه و وش کنیم پر رنج دست مشقت نکنیم سوا با یه ساعت تأخیر ما بریم مدرسه یه ساعت دیدم چی صبحی؟ ساعت 9 باید همه یه چیزی بیا تا بخرم زیاد حالا خوب نیست بازی کنم یعنی این خوبه آمدی بسته چکار؟ اموش دوستان واقعا نمیدونم اصلا حالم خوب نیست خاطر همین زود از خونه خواهرم اومدم میخوام برم خونه خودم چه حالت اومدم داخل بیدیاردی و قیمت آقای ابوالفضل سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی و صفایی کرده باشید. متاسفانه به خاطر شایعاتی که در سایر کانال‌های اشاعری پخش شده بود و چند نفری هم درباره این شایعه‌ها در واتساپ و اینستاگرام از من سوالاتی پرسیده بودن، کلا از لحاظ روحی
داغون شدم و واقعا نمیدونم منشه این همه شایعات کجا هستش. شایعاتی که درباره زندگی شخصی من بود و نمیتونم اونها رو به شما دوستان عزیز بگم. دوستان فقط میتونم به یک سوال، یک شایعه پاسخ بدم که فکر کنم چند باری هم به این سوال پاسخ دادم که آیا من پسر خانواده کانال پرن هستم یا نه. شیروان و بیبیجان فکر کنم منظورتون بود. راستش نه، من پسر خانواده کانال پرن نیستم و شاید منو با کسی دیگه اشتباه گرفته باشن و این سوء ها پیش اومده باشه و حتی میتونم مدرک به شما دوستان عزیز نشون بدم که واقعا این سنین نیست. فکر کنم شناسنامه این بایزا باشه. این شناسنامه منه که این، حالا من اسم پدرمو بهتون نشون بدم و حالا داخل خودم تارش میکنم. علی. پس از این بابت خیالتون راحت باشه. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. آیا این درست است که زن دوم همسر اول خود را بیرون میاندازد؟ خیر، غلطه و حقیقت ندارد. آیا در ایران وزارت آموزش و پرورش وجود دارد؟ آیا راهی برای ساخت دانش آموزان برای تحصیل در شرایط بهتر و ساختمان‌های جدید وجود دارد؟ وزارت آموزش و پرورش وجود داره در ایران، ولی چون هم چند باری گفتم اون روستا به خاطر احداث سد قرار زیر آب بره و به خاطر همین دولت یا وزارت آموزش پرورش هزینه برای مرمت و ترمیم مدرسه انجام نمیده تا زمانی که یک شهرک جدید برای اون روستایی یا در یک منطقه دیگه احداث کنه. چگونه مواد مخدر به معضلی بزرگ برای مردان جوان تبدیل شد؟ شاید به خاطر شرایط اقتصادی مملکت باشه، این که جوانها هر چقدر تلاش میکنند نمیتونن پیشرفت کنند و روز به روز دارن از آینده خودشون، از آرزوهاشون دورتر میشن و برای اینکه کمتر فکر کنن یا خودشون رو فریب بدن و سرجم کنن به سمت مواد مخدر کشیده میشن. بعد از دانشگاه چه مشاغلی برای جوانان در شهرهای روستایی وجود دارد نه شهرهای بزرگ؟ شاید براتون جالب باشه کشور ایران کشوری هستش که از لحاظ تعداد دانشگاه در رتبه اول هست و کسانی هم که مدرک دانشگاهی دارند اکثرا بیکار هستند، چه در شهرهای بزرگ و چه در روستاها و شهرهای کوچک و فرقی نداره که در کجا زندگی میکنن، مگر اینکه پارتی داشته باشند یا رشته تحصیلی که در دانشگاه میخونند آینده تضمینی شده ای داشته باشه برای رفتن به سر کار، مثل معلمی. برای جوانانی که مدرسه را تمام می‌کنند چه شغلی برای آنها وجود دارد؟ تعدادی از اونها وارد دانشگاه میشن و تعدادی از اونها کار آزاد و فنی حرفه‌ای رو شروع میکنن و تعدادی هم از اونها
بیکار هستم. این یک سوال جالبی پرسیده که قبلا هم جواب دادم و فکر کنم اگه فردا به این سوال جواب بدم بهتر باشه. سلام امران، به جز خواهرت با کدوم یکی از اقوام نزدیکت در ارتباط هستی؟ من به جز خواهرم با هیچ کدوم از فامیل ها در ارتباط نیستم، چه عمو، خاله، دایی یا پدر و مادر. با هیچ کدوم از اونا در ارتباط نیستم. حالا یه اتفاق جالبی هم که افتاده، امروز داخل خیابون یکی از برادرامو دیدم و بی تفاوت و اینکه واقعا برام اهمیتی نداشت از کنارش رد شدم، چون نمیخوام دوباره به گذشته فکر کنم و کارهایی که با من انجام دادن. اشایر فقیر اشایر کاذب هستند، اما اشایر ثروتمند اشایر واقعی هستند. دوستان، اشایر ثروت اونها به تعداد دامهاشون بستگی داره. هر چه تعداد دامها مثل بز یا گوسفند بیشتر باشه، ثروت اونها بیشتر میشه. یک اشایر معمولی با فروختن گوسفندهاش میتونه یک زندگی خیلی عالی در شهر داشته باشه، چون قیمت گوسفند یا بز داخل ایران روز به روز در حال افزایشه. لطفاً بفرمایید هزینه پروانه ساخت خانه چقدر است؟ فکر کنم حول و حوش 100 الی 200 دلار باشه هزینه پروانه ساختمان. اینم دوباره این سوالاتی رو که من دارم میخونم سوالات ویدیوهای قبلی هستش. خب من به سوالات ویدیوهای قبلی پاسخ دادم. حالا بریم به سوالات ویدیوی دیروز. متاسفانه به خاطر همین مشغله های فکری نتونستم کامل کامنت های شما رو بخونم. خاطر همین طول میکشه. آیا ازدواج دختر 14 یا 16 ساله با آقای بزرگتر مجاز هست؟ از لحاظ قانونی اشکالی نداره، ولی اگه دختر مخالف باشه و دولت یا قانون بفهمه که این کار اجباری هستش، مانع این ازدواج میشن. فکر کنم چند روز پیش از یک فیلم ایرانی برای ما گفتی. فکر کنم فیلم ابد و یک روزه، که یک فیلم اجتماعی در باره زندگی مردم ایران هستش. دوست نداری بری یک جای دیگر زندگی کنی؟ واقعا من شاید دوست ندارم داخل شهر زندگی کنم، حالا چه شهر بزرگ باشه یا کوچیک باشه، و دوست دارم داخل طبیعت مثل کوهستان یا کنار دریا زندگی کنم.
نوشته سلام عمران، آیا کسی می تواند دارایی خود را از دست بدهد اگر باعث صدمه به کسی شود و پولی برای پرداخت غرامت نداشته باشد؟ آیا دادگاه می تواند خانه و زمین آنها را بگیرد یا ساختگی؟ این یک سوال حقوقیه و من دقیق نمیتونم به این سوال جواب بدم، ولی تا جایی که من میدونم اگر فرد بدهکار نتونه دارایی خودش رو بده، ابتدا وارد زندان میشه و بعد از اینکه اموال شخص بدهکار رو ثبت کردن و فهمیدن چه اموالی داره، بستگی به اموالش حکم میدن. ولی اینکه خونه اون شخص فروخته بشه، نه اینجوری نیست. اگه یک خونه معمولی باشه که خانواده‌اش درش زندگی میکنن، به این شکل نیست. دوست عزیز نوشته آدرس تماس دوست آلمانی را به من بدهید که واسه دانش آموزان بسته ارسال کرده است. خب شماره هر شخص شخصیه و من نمیتونم بدون اجازه اون شخص شمارش رو در اختیار کسی بذارم و از این بابت معذرت میخوام. روزهای استراحت دانش آموزان در مدرسه چه روزهایی است و روزهای استراحت آنها چقدر است؟ روزهای پنجشنبه و جمعه مدارس داخل ایران تعطیله و دانش آموزان وقتی به مدرسه میان 45 دقیقه ما تدریس میکنیم و 10 دقیقه دانش آموزان میتونن استراحت داشته باشن و بعد از 10 دقیقه استراحت دوباره وارد کلاس میشن و تدریس شروع میشه. یک سوال از شما: آیا زن دوم حق ورود به زندگی زن اول را دارد؟ بله داره و میتونن با هم داخل یه خونه زندگی کنن. سلام عمران، کجاست مدرک دروغ بودن دارال؟ شما چندین بار این را گفتید و هیچ مدرکی نشان ندادید. کسی که خودشو به خواب زده واقعا نمیشه بیدارش کرد. و اگه فکر میکنید من دروغ گفتم پس نمیتونم واسه شما دوست عزیز کاری رو انجام بدم. آیا برای بسته هدیه که از خارج از کشور دریافت کرده اید مانند کانال دیگری باید مالیات واردات بالایی را پرداخت می کردید؟ فکر کنم مالیات این بسته ارسالی رو دوست عزیزمون که از آلمان این بسته رو فرستاده رو پرداخت کرده و من هزینه‌ای بابت این بسته پرداخت نکردم. عمران عزیز، تو شهر شما خشکشویی وجود دارد؟ بله وجود داره. فکر کنم 2 تا خشکشویی وجود داشته با داخل شهرستان اردوگاه. چرا در اسلام نمیتوانند مشروبات الکلی بخورند اما برای سیگار کشیدن از مواد یا گیاهان غیرمجاز استفاده میکنند؟ در دین اسلام قانونی وجود داره که هر چیزی که ذهن انسان رو از حالت طبیعی خارج میکنه حرامه و خوردن اونها رو منع کرده
سیگار کشیدن حالا تاثیر چندانی روی ذهن آدمی نداره و به خاطر همین غیر قانونی نیست و دین اسلام اونو منع نکرد. سلام، نظر شما در مورد ازدواج کودکان چیست زیر 18 سال؟ به نظر من بهترین زمان ازدواج بین 25 تا 30 سالگی هستش. کسانی که کودک همسری انجام میدن بویی از انسانیت نبردن و کودکانی رو که هنوز در کودکی رو خود به سر میبرن رو مجبور میکنن ازدواج کنن که این هم تأثیر بدی روی اون کودک داره و هم روی بچه‌هایی که در آینده از طریق این کودکان به دنیا میاد داره. خب دوستان، تا اینجا فکر کنم کافی باشه. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی خوب، شاد و طولانی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.